والدین میگه که 4 نفر میگه چرا اینقدر کول از سوختاره از دست که یک طرف کسی گفتن که 4 می نفر خب ما خیرات 4 میته و نفر چرا کونش اینقدر میسوزه سوخته و کونش چرا اینقدر میسوزه سوخته رایی به شما مهربانی میکنه و کونش سوخته شما جای تشکری تان است ای خب ما مهربانی کردیم ما چی بدی کردیم از ما چی دیده که قدر سوخته کم پیسه نیه 500 یورو یا 500 یورو کم پیسه نیسته سعی کن با خدا چی بگم دیگه از گشنگی مردن رای چی رقم توت خیرات میتونم سلام نمیدونم دوستای عزیز من میگم خیرات ما جمع کردیم چی رقم نفر آخه تو برو خود سیر کن با خدا که اینا مال از فامیل از قوم از گشنگی مرده روی است روی کو بدبخت اونا روی کو گوش کن بیادر نام تماندی ترنادور مانده چی مانده بچیم شما فامید از افغانستان ترنادور اول تو نام صحیح بخوان گوش کن یک دقیقه از اینجا فامید در کشتی نو پایتان فامیدی طرف دریا شده شما آمدین فامیدی مرد شده تا اون روز در زمان کرده پیش کلتان فامیدی کلتان است فامیدی 27 نماز میخواندین تو آمدی سر سادات نقد میکنی سادات کسی بود که فامیدی شما در ایران ما افغانستانش نبوده من میکردم در 34 کمیکرم در 34 ولایت افغانستانه و تو یک آدمی هستی که گفتم فهمیدی تو مسلمان تو را یک زن مسلمان در اما خوارت هم استخبارات یک سیگه کنه تو کل افغانستان داو زدی تو بیناموس بودی ولی این خب آدم ها را بشه چهار ولایت تو داو زدی خوش میار یک نفر میاریم اینجا اوقات ما را صاف میکنه فهمیدی نه آقا صاحب یک چیز برات بگویم یک نفر میاری من مقصر نیستم سعی کن نفر درخواست مقصر هستی او در امید ما در کجا در لای داره میریم امید قسم فهمیدی با کمال خوب همراه ما صحبت کنه در کجا دیدی نام سعید باشه نام سعید باشه که پسوند نام سادات باشه فهمیدی نفرها ما یک چیز برات بگویم ما تو انسان هستیم 23 نفر خودش اگر عقل داشته باشه در می کشورهای اروپایی است یا قضاوت میکنه که برخورد ما چی است برخورد یک کسی که من خود هزاره معرفی میکنه یا حتی میای به 34 ولایت توهین میکنه او آدم اگر انسان باشه اونا قضاوت میکنن این که من نگرد ما چی میگه مال ما و شما خوشتوب نیستیم کلان آدم هستیم در افغانستان هم جنگ هم دیدیم فامید منتقر هم دیدیم پارتبازی هم دیدیم تمام تجربهش داریم یک ادعایی که نامایشان خودت میفهمی که کلش هم نامایشان از پسوند نامش کلش از اهل بیت گرفته شده اینجا آمده بیادر فامید تایگر نمیفهمم ترنادو فلان کسیشری چیزا را آمدن برای خود فهمیدی نه این مردم اینا در یک راه روان هستن خودت خبر داری همین نام اصلی می بچه که امال آمده بود اگه نامش پسوند اهل بیت اگر نبود امال هم در تذکیرش تو هر چی مگوی بگوی او را تک اگر دادن امال آمده یک چیزایی میگن این انسانایی هستن که بسیار انسانای بزدل افکارشان شستشو شده اینا در کشورهای غرب آمدن فکر چند روز سوسیال خورده فکر میکنه که ولی اینمی بهترین کشور خبر نداره که اینمی غلام باری باید کار کنی نه بیادر از چی بود فهمیدی از نسل ازدواج سفید بود برو یک ویدیو را انداختم من برای دو نمیزنم از مولایتون فهمیدید آقا بس 34 ولایت بگم از بغلان هستم اسماعیلی هستم چقدر برایش وقت بدیم چقدر آدم یک انسان چقدر پس شوه آمد به 34 ولایت توهین کرد یعنی امروز گوش کن علی امروز که سربعین است ما و شما اجزا نداره که بیاریم لایف بیایم سر موضوعاتی گپ بزنیم که یک نفرای بیایم لایف دوستانه یا آغاز ما کدام لایفی خراب نماندیم کدام توهین این باز یک انسانای میایه این فامیلی در اهل بیت توهین میکنه زفادات توهین میکنه انسان نمیتونه آرام باشه اجازه نمیدم این نفر آمده بالا میگه بیادر فامیلی ما آمدیم پیسه در شما خمس میداد ما بیادر میانی خودتان فعلا فخر گرفتار هستین فعلا ما هستیم که سپورت میکنیم شما را شما خودتان نداشتین شما را چی رقم از نداشتن خودتان چی قسم خمس میدادین ما نگو آقا صاحب کل از این مردمی گپ نمیزنه یک تعداد وقتی است این من مخالفم همون یک تعداد حرامزاده‌ای است که میگم ولی اگه دیگه مردمی که واقعا زهروان اهل بیت باشه جانم هستن ما دوستش دارم مثل خیلی رفقای مزار هستن یک چند تایی آمدن اینجا حتی اونا هم دست پدر مادر خود اعلا کردن
اما مادری که به دنیا آورده حتی اونمو رو به قفاق زدن از خانه بیرون کردن. اینا آمدن به کشورها شدن فامیلی، یکیش دانشمند شدن، یکیش بیادر تاریخدان شدن، یکیش یک چیز دیگر.